در رسانه‌های خبری می‌بینیم که بعضی خوانندگان مکتب‌ها با هم دست به گریبان می‌شوند، همدیگر را به قتل می‌رسانند. این از کجا سرچشمه می‌گیرد؟ از دور بودن از فرهنگ اخلاقی، از گوش نکردن نصیحت پدر و مادر، از احترام نکردن استاد، از غنیمت ندانستن جوانی. برادرای عزیز، رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میکنند: اغتنم خمسا قبل خمسین. غنیمت بشمارید شما 5 چیز را پیش از 5 چیز. شبابک قبل حرمک. پیامبر خدا بیان میکند شما جوانیتان پیش از پیریتان غنیمت بدانید. در جوانی توبه کردن نشأه پیغمبری است، چون به پیری که رسید گبر مسلمان می شود. در جوانی برادر عزیز خدا را بشناسیم، در جوانی رو به علم بیاریم، رو به کتاب بیاریم، رو به مکتب بیاریم و نصیحت پدر را گوش کنیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم در کلام دیگرش ذکر میکنند که فرزند نیک در دنیا نور است و در قیامت سرور. هر کسی که در دنیا فرزند نیک داشته باشد او پیر نمی شود، او خسته نمی شود. اما کسی که در دنیا فرزند ناباب داشته باشد الکی عمرش در زمان جوانیش خزان می گردد. زیرا از فرزند خوب زندگی پدر و مادر رونق می یابد. از فرزند ناباب پدر و مادر در این دنیا شرمسار می گردند. برای همین جوانای عزیز هیچ وقت آبروی پدر و مادر را در جامعه نریزانیم. هیچ وقت آب دیده این مادر را در بالای رویش نیاریم. هیچ وقت برای پدر و مادرمان عذابی را روا نبینیم.